و هلوش ساعت 12 بود گفتن که آقای خامنه ای رو قراره بیارن بیمارستان سینا. خب بچهای ما قاطعا آقای خامنه ای رو منظور رهبری رو فکر می‌کردن دارن میارن. چند مجروح آوردن و مستقیم به اتاق عمل منتقل شدن که متوجه شدیم فردی که آوردن رهبری نیستن، آقا مجتبی خامنه ای هست. اتاق عمل آماده شد. تو اون لحظه خبر خوب این بود که آقا مجتبی اتفاق خاصی براشون نیفتاده بود. کسی که در معرض موشک و بمبارون و اینا باشه باید یه زخمی یه چیزی رو بدنش قاعدتا میفته. اون زخم ها هم زخمایی نبود که نه چهره رو مخدوش کنه نه ظاهر رو مخدوش کنه، نه مثل امام شهید جانبازی بگیرن قطع عضوی داشته باشه. خب خبر خوبی بود. یه چند تا بخیه رو در جای دیگه حالا من نمیدونم کجا زده شده بود، یه جراحتی که روی سر بود و روی صورت بود، اما یه بخشی همونجا ما تصمیم گرفتن بچه‌هامون که بخیه بکنن رو پا بود. یه 2 تا 3 تا بخیه میخواست. میگن چرا گفتی؟ یه ده میگن چرا نگفتی؟ بهتر میگفتی. میخوام بگم در حوزه سلامت روایت و روایتگری بسیار مشکل